بودن من بوده فقط دست سر خویش، تویی که نمیتونی بریدم از همه چی، نبود درمانگر که دلم تب دارد، شاعر درد خودم بودم و غم دارم، در ظلمات تن و عمق وجود دربارم، قصه‌ام تلخ بود به دیگران شک دارم، سهم من بوده فقط دست دنیا کاسه خون، ریشم خشک و کویر نمیشود سرپانه شدم، مسخره عالم آدم از سر حرف خجالت شدم مسکه، با این همه دشواری چطور برایم خدایا کاری بکن توی بلند مرتبه، روانی بودن من بوده فقط دست افکار، شایدم کاری کند بمانم ادم تنها، تن من حیران است میزند از شب فریاد، منی که نیست شدم برس به دادم الله، بیقراری شده از عادت هر روز من، بی پناهی شدم هلاک آغوش گرم، گذرت جنگ کنم به نام تابوش کن، چون که در سر ندارم هیچ وقت هراس خاموش مرگ، روانی بودن من بوده فقط دست بندار، کسی که نداندم چونان ندارم اصرار، سبب حرف دروغ فقط بوده از انکار، قیاسش میشود و من و تو هر انسان، مثال باطل نگویم که شود ملکه ذهن، میتوانی ببینی فقط با حرکت چشم، از آن جمال بسیار تا آن خوب و بد و زشت، همه داستانی دارند از حقیقت و عشق، فردایی وجود ندارد سوب باختی، امروزی وجود ندارد سوب فردا، سود حاصلت تلاش و بهره ثمر شد، اگر دست جمعی میشوی غرق در این دردا، روانی بودن من بوده فقط دست گفتار، قلمم غرق حقیقت شده از زرمشتان، میشود ساخت از آن که هیچ نداند ابدا، همچنان زبردستی ماهر چالاک استاد، شایدم مانند من شود فقط رسوای عالم، دائما محروم شود فقط از آن چیزی که خواهد، هر کسی طالع و اقبال خوشی دارد ولی ما کرب طالع شده ایم، حیف خبر از این نداریم، یه روز خوش داریم یا خیر.